عرض سلام و ادب دارم خدمت دوستان و همراهان گرامی. ویدیوی این هفته یکم متفاوت‌تر خواهد بود از ویدیوهای هفته‌های گذشته، چون که این هفته میخوام یه مقدار جنبه آموزشی ویدیو رو بیشتر بکنم. البته همچنان مثل هفته‌های قبل تحلیل رو خواهیم داشت و سطوح عرضه و تقاضا رو که چند روز آینده به دردمون میخورن رو حتما معرفی میکنیم. ولی خب این دفعه یه مقدار بیشتر میپردازیم به اینکه این سطوح عرضه و تقاضا از کجا میان و استراتژی ما و تحلیل‌هایی که توی کانال منتشر میشه از کجا میاد و بر چه اساسی این سطوح مشخص میشه. خب از تایم فریم دیلی شروع میکنیم. تایم فریم دیلی یه مقدار بزرگتر از سطح دید ما و ترید ماست، یعنی سطوحی رو به ما میده که خیلی شاید برای وارد شدن به پوزیشن ازشون استفاده نکنیم، ولی خب دیدی که به ما میده یک دید کلی هست و جهت کلی چارت رو توی 2-3 هفته آتی برای ما تا حدی مشخص میکنه. حداقل ایده ما رو از چارت و جهتی که قیمت قراره بره برامون مشخص میکنه. الان اگر بخوایم از تایم فریم دیلی شروع بکنیم، خب همین چند تا کندلی که اینجا میبینین اگه در نظر بگیریم، این خودش حدود 48 روزه، یعنی 48 روز کاری که تقریبا میشه 10 هفته کاری، 2 ماه، 10 هفته واقعی، 10 هفته کاری نه، 10 هفته واقعی و تقریبا 2 ماه، یعنی همین مقدار از چارت رو که ما داریم میبینیم 2 ماه گذشته چارت. و خب فکر میکنم همینقدر کفایت کنه، همین که ما یک سطح یک موج رو ببینیم و اصلاح این موج رو به نظر من کافی هست که بتونیم یه سطوحی رو ازش در بیاریم و مشخص بکنیم. خب بارزترین چیزی که توی این چارت میبینیم، همونطور که توی تحلیل‌های قبلی‌تر هم به صورت ویدیویی و هم به صورت پست توی کانال ما نشون دادیم، یکی از اساسی ترین مدل ها، اساسی ترین چیزهایی که ما باشون وارد پوزیشن میشیم و سطوح رو باش مشخص میکنیم، اسپایک ها و حرکات انفجاری چارت هستش. توی چارت یه قسمت رو مشخص میکنیم تحت عنوان اسپایک. حالا این اسپایک میتونه هم در مقیاس روزانه مشخص بشه و هم در مقیاس ماهانه و هفتگی. حالا چیزی که اینجا میبینیم تقریبا یک اسپایک هفتگی میشه، یعنی یه هفته 10 روزی که چارت مدام روند صعودی داشته و یک اسپایک تقریبا هفتگی رو برای ما تشکیل داده. خب شروع کنیم از همینجا. این چارت رو شما اگه نگاه بکنین، تو این قسمتش اینجای چارت کندل هایی که ما داریم مدام دارن کفهای بالاتر میزنن، کف بالاتر، کف بالاتر. حتی یک کندل رو شما پیدا نمی‌کنین تو این چند تا کندل، توی این 15 تا کندل که یک کف پایین‌تر زده باشه و مدام داره میره بالا. خب که خب نشون از یک اسپایک قدرتمند و یک روند قدرتمند داره. و اولین جایی که کف پایین‌تر میزنه این سطح هستش و نشون میده که حالا بله یک کفی زده شد و ممکنه این چارت بخواد وارد اصلاح بشه. پس مهمترین چیزی که ما توی این چارت و توی این 48 روز اخیر میبینیم این روند صعودی هستش، این موج صعودی که باعث یک BOS هم شده و اون سقف قبلی خودش رو با قدرت شکسته و تمام فاکتورهای یک موج صعودی قوی رو داره. مهمترین سطوحی که توی این موج صعودی، حالا من یکم بگذره چارت رو تمیزتر میکنم، ولی خب حالا همه فاکتورهایی که ما برای تحلیل چارت نیاز داریم رو من توی این تحلیل دارم معرفی میکنم و میخوام فعلا همش بمونه تا بعدا تمیزش کنم. مهمترین سطوحی که ما توی این موج صعودی داریم، یکی سطح 50% هستش و یکی هم استاپ، یعنی کف موج که میشه استاپ معامله‌گرانی که توی، یعنی نهایت استاپشون. حالا خیلی معامله‌گرها زیر همین ممکنه این طرف اینجا وارد بشه، زیر همین کف و یا حتی نزدیکتر استاپش باشه، ولی دورترین استاپی که توی این چارت میشه متصور بود و دیگه بعد از اون اگر اون سطح شکسته بشه دیگه تقریبا هیچ معامله‌گری دیگه استاپ خودش رو وایدتر از اون نمیکنه، میشه این قسمت که این میشه وایدترین استاپی که میشه برای این هر پوزیشن بایی که اینجا گرفته بشه در نظر گرفت. پس اینجا که واید ترین استاپ هست رو به عنوان یک سطح حمایتی بسیار مهم ما در نظر میگیریم. سطح حمایتی که اگر شکسته بشه و رو به پایین بره، ایده ما از چارت کاملا نزولی میشه و اگر بیاد پایین و یک شادویی بزنه، ایده ما بای خواهد بود تا زمانی که شکسته نشه، پرقدرت شکسته نشه. ایده ما در این سطح بای خواهد بود به تارگت سطوح، یعنی بالاترین سطحی که این موج زده. پس اولین سطح بسیار مهم ما میشه کف اون اسپایکی که تحت عنوان این موج صعودی در نظر گرفتیم و بذار اینا رو پاک کنم. و دومیش هم میشه سطح 50% این
موج صعودی که سطح بسیار مهمی هست. کل این ناحیه زیر سطح 50% تا کف موج برای ما میشه یک ناحیه حمایتی، یعنی به اصطلاح یک ناحیه دیسکانت، یک ناحیه تخفیف خورده، یا به اصطلاح قیمت اونجا تخفیف خورده و جای مناسبی هست برای خرید. حالا هر چقدر بیاد پایینتر تخفیف بیشتر میشه و خرید بصرفه تر میشه، چون هم استاپمون نزدیکتر میشه. حالا ما باز اگر همون استاپ واید رو در نظر بگیریم، ما اگه اینجا خرید داشته باشیم، واید ترین استاپمون میشه اینجا. تا اینجا ما ایدمون همچنان صعودی خواهد بود، اما هر چقدر این بیاد پایینتر تخفیف بیشتر میشه. واید ترین استاپ همچنان همینجاست، واید ترین استاپ دیگه نمیاد پایینتر، همچنان اینجا میمونه و به استاپمون نزدیکتر میشه. در نتیجه ریواردمون که همون جای قبلی مونده، نسبت ریوارد به ریسکمون خیلی میره بالاتر. پس هرچی توی این ناحیه زیر 50% تا کف موج، هرچی این قیمت بیاد پایینتر و موقعیت خرید به ما بده، تاییدیه خرید توی تایم فریم های پایینتر به ما بده، ما خوشحالتر میشیم و ریوارد پوزیشن هایی که میگیریم بالاتر خواهد بود. به هر حال سطح 50% خودش یک سطح بسیار بسیار مهم هست که همونطور که میبینیم توی روزهای گذشته و یک دو هفته اخیر به این سطح اولین بار به این سطح واکنش داد. قیمت یکم رفت بالا، نتونست تارگت ما رو بزنه. البته خب پوزیشنی که ما میگیریم بر اساس تایم فریم های پایینتر است و این پوزیشنی که با این ایده، با این سطح حمایتی گرفته میشه، قطعا ریوارد 3 و 4 رو داده. ولی خب به هر حال اومد پایینتر. وقتی که نمیتونه این سطح رو بزنه و یه بی او اس ایجاد کنه برای ما، این سطح 50% دیگه برای ما سطح حمایتی نه. البته همچنان سطح حمایتی هست، اما سطح حمایتی بهینه‌تر میشه این قسمت، جایی که قبلا بهش رسیده، نقدینگی زیر 50% و یعنی از اون حمایت 50% استفاده کرده، اما حمایت 50% اونقدر قوی نبوده که بتونه سقف موج رو دوباره بزنه. دوباره میاد پایینتر که نقدینگی بیشتری جمع بکنه، استاپ های بیشتری رو بزنه و از اونجا بره بالاتر. پس مرحله اول اگه نتونست سطح رو، یعنی تارگت ما رو بزنه، حمایت مرحله دوم ما دیگه اون 50% نخواهد بود، میاد زیر این قسمت. یعنی این دفعه هدف ما از گرفتن پوزیشن بای، جمع کردن نقدینگی های اون کف موج قبلی خواهد بود. و میگم همچنان این قسمت تا اینجا و تا حتی زیر این، تا زمانی که شکست معتبر نداشته باشیم، همچنان برای ما ناحیه حمایتی حساب میشه و هر چقدر بیاد پایینتر، باز میگم ما خوشحال‌تر خواهیم بود و احتمالاً پوزیشن های در صورت تاییدیه تایم فریم های پایینتر، احتمالاً پوزیشن های با ریوارد خیلی بیشتری میتونیم بگیریم. خب حالا اومده نقدینگی های این زیرم جمع کرده، الان ناحیه حمایتی ما اینجا میشه و این ناحیه دیسکانت باز باریکتر میشه و کمتر میشه. بذاریم ما این حمایت رو هم داشته باشیم همچنان. خب این از حمایت های تایم روزانه. اینجا رو هم بذاریم پاک بکنم، فیبوناچی رو پاک کنم. این هم از این حمایت های تایم روزانمون مشخص شد. بریم سراغ 4 ساعته. 4 ساعته هم که خب وقتی اومد تو تایم روزانه دیدیم دیگه، اومد این نقدینگی ها این زیر رو جمع کرد، رفت صعودی شد. البته اینجا قبلا تو این قسمت، دقیقاً تو همین قسمت حمایتمون اومد تو تایم 4 ساعته یک شکست معتبر داد، یعنی تایم 4 ساعتمون کاملا نزولی شد و اینجا تازه تایم 4 ساعتمون تونسته دوباره خودش رو صعودی بکنه در این قسمت. البته ورودی که ما داشتیم بر اساس تایم های پایینتر بوده، یعنی ما اگه قرار بود این ناحیه حمایتی این زیر رو داشته باشیم، بر اساس تایم 15 دقیقه اینجا خرید می‌زدیم. ولی خب همینجا تایم 4 ساعته نزولی شده بود و اینجا دوباره صعودی شد و دیگه هم نزولی نشد. یعنی اینجا که صعودی شد دیگه، ما هر پوزیشن صعودی تو این مسیر که می‌گرفتیم دقیقاً مشابه تایم روزانه دیگه این موج رو داریم. یعنی شما این موج رو در نظر بگیرید که تایم 4 ساعته رو دوباره نزولی کرده. مثل سری قبل دوباره فیبوناچی میندازیم، ناحیه 50% رو مشخص می‌کنیم. بذارین نواحی تایم 4 ساعته رو با دشت لاین مشخص بکنیم و به این شکل دوباره این قسمت میشه ناحیه حمایتیمون که واکنش خوبی هم بهش نشون داده و رفته بالا. حالا فعلا ما کاری به این قسمت هاش نداریم چون از این قسمت ها گذشته. الان ما اینجای کاریم. اینجای کارم این روند صعودی رو در نظر بگیرید. حالا ما اینجا یه روند صعودی داشتیم،
اومد اصلاح کرد، دوباره اومد اینجا نتونست روند صعودی رو بزنه، یعنی سقف اون روند صعودی رو بزنه، یه ذره اومد پایینتر و دوباره رفت بالا با یه اسپایک. یه بی او اس برای ما ایجاد کرد و جایی که ما دوباره میتونیم فیبوناچی بندازیم و نواحی 50% رو مشخص بکنیم. اینجا یعنی اگر این سقفمون بوده باشه یه ذره یه اصلاح کوچیک زد و نتونست هیچ کاری بکنه، یعنی نتونست بیاد 50% رو و نواحی تخفیف خورده رو بزنه بره بالا. از همونجا خیلی راحت رسید به نواحی بالاتر. این موجی که اینجا تشکیل شد خودش یه موج کوچیک بود، یعنی فیبوناچی بندازیم. اینجا نکته خیلی جالبی داره، به ناحیه 50% این موج هیچ گونه واکنش. این چرا اسپایک به حساب میاد؟ اینجا خیلی کندلای با شادو و بدون قدرتی هستن، ولی این کندل نهایی که این سقف‌ها هم اتفاقا همه این شادوها رو شکست و با قدرت هم شکست، میتونه برای ما به منزله یک دونه یه اسپایک باشه که از کجا شروع میشه؟ از همین شادوها و حالا چه اینجا باشه چه اینجا فرق نمیکنه. به هر حال با توجه به این کندل 4 ساعته ما میتونیم کل این موج رو یه دونه اسپایک در نظر بگیریم. اسپایکی که میتونیم روش فیبوناچی بندازیم، به ناحیه 50% که گفتم واکنشی نشون نداد، اومد پایینتر به واید ترین نقطه استاپ لاسش واکنش نشون داد بدون اینکه بشکنه، از همونجا رفت بالا و یه دونه اسپایک دیگه برام تشکیل داد. چرا باز میگم یه اسپایک دیگه؟ 3 تا کندل 4 ساعته پرقدرت میبینیم که آخریش سقف قبلی رو شکسته، بی او اس به ما داده و خیلی هم خودش پرقدرته. از همونجا پس ما دوباره میتونیم یه فیبوناچی بندازیم، یه ناحیه 50% که میبینین امروز به زیبایی به این ناحیه واکنش نشون داد. بعد اینکه تو تایم لندن یه روند اصلاحی نزولی داشتیم، حالا از وسط های تایم لندن به این ناحیه واکنش نشون داد و به همین زیبایی الان داره میره بالا که تارگت ما فعلا این نواحی هستش و یعنی واید ترین نقطه استاپ لاس ما اینجا هستش و این ناحیه برای ما میشه یک ناحیه حمایتی که هر چقدر این ناحیه بیاد پایین‌تر و ما از اینجا بتونیم بای بزنیم برای ما رضایت بخش‌تره. بریم تو تایم 1 ساعته. 1 ساعته هم از اینجا ما یه دونه بی او اس داشتیم، معذرت، اینجا ما یه دونه بی او اس داشتیم، قیمت کشید رفت بالا و توی یه دونه طوله خیلی قشنگ برای ما اینجا تشکیل داده، یکی اینجا، یه لگ اینجا و یک لگ هم اینجا. این لگ اینجا رو ما میتونیم فیبوناچی بندازیم، نواحی 50%ش رو مشخص بکنیم و همچنین واید ترین نقطه استاپش رو که اینجا میشه. این هم اجازه بدیم من با نقطه چین مشخص بکنم و همچنین این قسمت رو. الان اتفاقی که افتاده، ما قبل اینکه روز کاری دوشنبه شروع بشه، این گپ یعنی اینجا روز دوشنبه است، از این کندل 1 ساعته شروع شده. اینجا اومد به ناحیه 50% یعنی زیر 50% حتی یه واکنشی نشون داد، بعد نتونست سقف رو بزنه و ناحیه حمایتی ما اینجا شد و تقریبا توی ناحیه‌ای که 3 تا ناحیه حمایتی رو هم افتاده بودن، یکی این کف 1 ساعته، یکی دورترین استاپ لاس از این اسپایک قبلیمون و یکی هم 50% 4 ساعتمون که این اسپایک 4 ساعته بود، اینم 50%شه. اینا همه رو هم افتادن و یه دونه بای خوشگل توی تایم 5 دقیقه به ما حتما داده. که البته من خودم تو چند ساعت قبل از ساعت 2 پای چارت نبودم و بای هم نگرفتم، ولی خب طبیعتا تونسته بای خیلی خوب به ما بده. تارگت قیمت فعلا این سقف خواهد بود، سقف 3365 و به این ترتیب ما نواحی که هر سری توی کانال اعلام میکنیم رو به این شکل در میاریم. حالا ما تا تایم 1 ساعته رفتیم پایین‌تر، اگه بخوایم ورود داشته باشیم تایم 1 ساعته دیگه ورودش میاد توی 5 دقیقه. اگر هم بخوایم توی 1 دقیقه ورود بکنیم میتونیم 15 دقیقه هم تحلیل بکنیم که من ترجیح همینه که تا اینجا کافی باشه. حالا هر ورودی هم بود از این ساعت به بعد توی کانال حتما اعلام میشه. هفته کاری خوبی رو براتون آرزو مندم، امیدوارم که پرسود باشید.